به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون هفتم. قبل از اینکه خواندن کتاب را شروع کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. دیگران را وادار کنید تا کار را برای شما انجام دهند، اما همیشه اعتبار را بگیرید. داوری از خرد، دانش و مهارت دیگران برای پیشبرد اهداف خود استفاده کنید. چنین کمکی نه تنها در وقت و انرژی ارزشمند شما صرفه جویی می کند، حاله‌ای خداگونه از کارایی و سرعت به شما می دهد. در پایان یاران شما فراموش خواهند شد و شما به یاد خواهید ماند. هرگز کاری را که دیگران می توانند برای شما انجام دهند برای خودتان انجام ندهید. سرپیچی و رعایت قانون. در سال 1883 یک دانشمند جوان صربستانی به نام نیکولا تسلا برای بخش اروپایی شرکت قاره‌ای ادیسون کار می‌کرد. او مخترع باهوشی بود و چارلز، مدیر کارخانه و دوست شخصی توماس ادیسون، او را متقاعد کرد که باید ثروت خود را به آمریکا بیاورد و معرفی نامه‌ای به خود ادیسون داد. بنابراین زندگی پر از مصیبتی آغاز شد که تا آن زمان مرگ تسلا ادامه داشت. زمانی که تسلا با ادیسون در نیویورک آشنا شد، مخترع معروف او را در همانجا استخدام کرد. تسلا 18 ساعت در روز کار کرد و راههایی برای بهبود دینام‌های اولیه ادیسون پیدا نمود. در نهایت او پیشنهاد داد که آنها را به طور کامل دوباره طراحی کند. برای ادیسون این کار بسیار مهمی به نظر می رسید که می توانست سالها بدون بازدهی دوام بیاورد، اما او به تسلا گفت $50,000 برای شما وجود داره اگر می تونین این کار رو انجام بدین. تسلا شبانه روز روی این پروژه کار کرد و تنها پس از 1 سال نسخه بسیار بهبود یافته دینام را با کنترل‌های خودکار تولید کرد. او به دنبال ادیسون رفت تا خبر خوش را اعلام کند و $50,000 خود را دریافت. ادیسون از پیشرفتی که او و شرکتش برای آن اعتبار می‌پذیرفتند خوشحال بود، اما وقتی موضوع پول مطرح شد به جوان سرب گفت تسلا، تو طنز آمریکایی ما رو نمی‌فهمی. در عوض پیشنهاد کوچکی داد. وسواس تسلا ایجاد یک سیستم جریان متناوب AC از الکتریسته بود. ادیسون به سیستم جریان مستقیم DC اعتقاد داشت و نه تنها از حمایت از تحقیقات تسلا خودداری کرد، بعداً تمام تلاش خود را برای خرابکاری او نیز انجام داد. تسلا به جورج غول بزرگ پستنبورگ که شرکت بزرگ برق خود را راه اندازی کرده بود روی آورد. وستینگهاوس تحقیقات تسلا را به طور کامل تأمین مالی کرد و به او یک توافقنامه حق امتیاز سخاوتمندانه درباره سودهای آتی پیشنهاد داد. سیستم AC توسعه یافته تسلا هنوز استاندارد امروزی است، اما پس از ثبت اختراعات به نام او دانشمندان دیگری برای اعتبار اختراع مطرح شدند و ادعا کردند که زمینه را برای او فراهم کردند. نام او در این اختراع گم شد و عموم مردم این اختراع را با خود وستینگهاوس مرتبط کردند. 1 سال بعد وستینگهاوس در یک پیشنهاد تصاحب از سوی جی
مورگان گرفتار شد که او را مجبور کرد قرارداد سخاوتمندانه حق امتیازی را که با تسلا امضا کرده بود لغو کند. وستینگهاوس به دانشمند توضیح داد که اگر شرکت او مجبور باشد حق امتیاز کامل خود را به او بپردازد زنده نخواهد ماند. او تسلا را متقاعد کرد که حق ثبت اختراعش را به مبلغ $216,000 بخرد. بدون شک بسیار کمتر از 12 میلیون دلاری که در آن زمان ارزش داشتند، سرمایه‌داران ثروت، حق ثبت اختراع و اساساً اعتبار بزرگترین اختراع حرفه‌ای تسلا را از دست داده بودند. نام مارکونی برای همیشه با اختراع رادیو پیوند خورده است، اما کمتر کسی می‌داند که او هنگام تولید اختراع خود سیگنالی را در سال 1899 در سراسر کانال انگلیسی پخش کرد. مارکونی از حق اختراعی استفاده کرد که تسلا در سال 1897 ثبت کرده بود و کار او به تحقیقات تسلا بستگی داشت. بار دیگر تسلا هیچ پول و اعتباری دریافت نکرد. تسلا یک موتور القایی و همچنین سیستم برق متناوب اختراع کرد و او پدر رادیو واقعی است. با این حال هیچ یک از این اکتشافات نام او را ندارند. او در دوران پیری در فقر زندگی می‌کرد. در سال 1917 در سالهای فقیرانه بعدی به تسلا گفته شد که باید مدال ادیسون را از مؤسسه مهندسان برق آمریکا دریافت کند. او مدال را رد کرد و گفت شما دوست دارین به دلیل مدالی که میتونم ساعتی بیهوده در حضور اعضای مؤسستون به کتم بچسبونم به من افتخار کنین؟ شما من رو تضیین میکنین و به دلیل ناتوانی در ارائه شناخت ذهن من و محصولات خلاقانه‌ام که بخش عمده مؤسسه شما بر اساس اون وجود داره از گرسنگی میمیرن. تفسیر: بسیاری این توهم را در سر میپرورانند که علم همانطور که با واقعیت‌ها برخورد میکند از رقابت‌های کوچکی که بقیه جهان را به دردسر می‌اندازد دور است. نیکولا تسلا یکی از این افراد بود. او معتقد بود که علم ربطی به سیاست ندارد و مدعی بود که به شهرت و ثروت اهمیت نمی‌دهد. با این حال همانطور که او بزرگتر شد این کار علمی او را مهار کرد. او که با هیچ اکتشاف خاصی مرتبط نبود نمیتوانست هیچ سرمایه گذاری را به ایده های متعدد خود جذب کند، در حالی که او در اختراعات آینده به خوبی فکر میکرد. دیگران حق ثبت اختراعاتی را که او قبلا توسعه داده بود دزدیدند و افتخار را برای خود به دست آوردند. او میخواست همه کارها را به تنهایی انجام دهد، اما در این روند فقط خود را خسته و فقیر کرد. ادیسون نقطه مقابل تسلا بود. در واقع او چندان متفکر یا مخترع علمی نبود. او یک بار گفت که نیازی به ریاضیدان بودن ندارد، زیرا همیشه میتواند یک ریاضیدان را استخدام کند. این روش اصلی ادیسون بود. او واقعا یک تاجر و تبلیغاتی بود. روندها و فرصتهایی را که در آنجا وجود داشتند شناسایی و سپس بهترین ها را در این زمینه استخدام می کرد تا کار را برای او انجام دهند. اگر مجبور می شد از رقبای خود دزدی می کرد. با این حال نام او بسیار بیشتر از تسلا شناخته شده و با اختراعات بیشتری همراه است. این درس دو جنبه دارد. اول اینکه اعتبار یک اختراع یا خلاقیت به همان اندازه مهم است. شما باید اعتبار را برای خود تضمین کنید و دیگران را از دزدیدن آن یا از دست دادن کار سخت خود دور نگه دارید. برای انجام این کار باید همیشه هوشیار و بی‌رحم باشید و اختراع خود را ساکت نگه دارید تا زمانی که مطمئن شوید هیچ کسی بالای سرتان نمیچرخد.
دوم، یاد بگیرید که از کار دیگران برای پیشبرد افراد خود استفاده کنید. زمان گرانبها و زندگی کوتاه است. اگر بخواهید همه این کارها را به تنهایی انجام دهید، خود را ناامید می کنید، انرژی خود را هدر می دهید و خسته می شوید. خیلی بهتر است که نیروهای خود را حفظ کنید. به کارهایی که دیگران انجام داده اند هجوم بیاورید و راهی بیابید که آن را مال خود کنید. همه در تجارت و صنعت دزدی می کنند. من خودم خیلی دزدی کردم، اما من بلدم دزدی کنم. نکات کلیدی در قدرت. دنیای قدرت پویایی جنگل را دارد. کسانی هستند که با شکار و کشتن زندگی می کنند و همچنین تعداد زیادی موجود کفتارها و کرکسها وجود دارند که از شکار دیگران زندگی می کنند. این نوع دوم که کمتر تخیل دارند اغلب از انجام کاری که برای ایجاد قدرت ضروری است ناتوان هستند. با این حال آنها زود می‌دانند که اگر به اندازه کافی صبر کنند همیشه می‌توانند حیوان دیگری پیدا کنند تا کار را برایشان انجام دهد. ساده‌لوح نباشید. در همین لحظه در حالی که در پروژه‌ای برده می‌شوید، کرکس‌هایی بالای سر می‌چرخند که سعی می‌کنند راهی برای زنده ماندن و حتی شکوفایی خلاقیت شما بیابند. بهبود است که در این مورد شکایت یا مانند تسلا خود را از تلخی تنیده کنید. بهتر است از خود محافظت کنید و به بازی بپیوندید. پس از این ایجاد پایگاه قدرت خود تبدیل به یک کرکس شوید و در زمان و انرژی خود صرفه جویی کنید. یکی از دو قطب این بازی را می توان با مثال کاشف واسکو نشان داد. واسکو به کشف الدوارا، شهر افسانه‌ای با ثروت بسیار علاقه داشت. در اوایل قرن 16 پس از سختی‌های بیشمار و مرگ، شواهدی از امپراتوری بزرگ و ثروتمندی در جنوب مکزیک در پرو امروزی یافت می‌شد. بالبا با فتح این امپراتوری و تصاحب طلای آن خود را تبدیل به کورتس بعدی کرد. مشکل این بود که حتی زمانی که این کشف را انجام داد، خبر آن میان صدها فاتح دیگر پخش شد. او نمی‌توانست که نیمی از بازی را ساکت کند و اطرافیانش را با دقت تماشا. چند سال پس از کشف محل امپراتوری اینکاها، یک سرباز در ارتش خود، فرانسیسکو، کمک کرد تا او را به دلیل خیانت سر ببرند. پیزارو به سراغ چیزی رفت که بالبو سالها برای یافتن آن تلاش کرده بود. قطب دیگر نقاش پیتر پول روبنز است که در اواخر کارش خود را غرق در درخواست نقاشی دید. او یک سیستم ایجاد کرد. در استودیوی بزرگ خود درها نقاش برجسته را به کار گرفت. به طور مثال یکی در لباس پوشیدن، دیگری در زمینه و غیره. او خط تولید وسیعی ایجاد کرد که در آن تعداد زیادی بوم به طور همزمان کار می شدند. وقتی که یک مشتری مهم از استودیو بازدید می کرد، روبنر نقاشان استخدام شده خود را برای آن روز بیرون می کرد. در حالی که مشتری از بالکن تماشا می کرد، روبنز با سرعت و انرژی باور نکردنی کار می کرد. مشتری با هیبت این مرد شگفت‌انگیز را ترک می‌کرد، کسی که می‌توانست در مدت زمان کوتاهی شاهکارهای زیادی را نقاشی کند. این جوهر قانون است. یاد بگیرید. دیگران را وادار کنید تا کار را برای شما انجام دهند، در حالی که شما اعتبار را به دست می آورید و به نظر می رسد که از قدرت خدایی برخوردار هستید. اگر فکر می کنید مهم است که همه کارها را خودتان انجام دهید، هرگز راه دوری نخواهید داشت و به سرنوشت بالبو و تستای جهان دچار خواهید شد.
افرادی را با مهارت‌ها و خلاقیت‌هایی که فاقد آنها هستند پیدا یا آنها را استخدام کنید، در حالی که نام خود را در بالای نام آنها قرار دهید یا راهی پیدا کنید که کار آنها را بگیرید و آن را مال خود کنید. بنابراین خلاقیت آنها متعلق به شما می شود و شما برای جهان نابغه به نظر می رسید. کاربرد دیگری از این قانون وجود دارد که نیازی به استفاده انگلی از کار معاصران شما ندارد. از گذشته استفاده کنید. انبار وسیعی از دانش و خرد. آیزاک نیوتن را ایستادن بر شانه های قول ها نامید. منظور او این بود که اکتشاف خود را بر دستاوردهای دیگران بنا نهاده است. او می‌دانست که پخش بزرگی از هاله نبوغ او را به توانایی زیرکانش در استفاده حداکثری نسبت می‌دهد. از بینش دانشمندان باستان، قرون وسطی و رنسانس، شکسپیر، طرح‌ها، شخصیت پردازی‌ها و حتی دیالوگ‌ها را از پلوتارک در میان نویسندگان دیگر به عاریت گرفت، زیرا می‌دانست که هیچ کس در نوشتن روانشناسی ظریف و نقل قول‌های شوخ‌آمیز از پلوتارک پیشی نمی‌گیرد. چند نویسنده بعدی به نوبه خود از شکسپیر سرقت ادبی وام گرفتند. همه ما می‌دانیم که تعداد کمی از سیاستمداران امروزی سخنان خود را می‌نویسند. سخنان خود آنها حتی یک رأی را به دست نمی‌آورد. فصاحت، هوش و ذکاوت آنها هرچه هست مدیون یک سخنرانی نویس هستند. دیگران کار را انجام می‌دهند و آنها اعتبار می‌گیرند. نکته مثبت این است که این نوعی قدرت میباشد که در دسترس همه است. یاد بگیرید که از دانش گذشته استفاده کنید و مانند یک نابغه به نظر برسید، حتی اگر واقعاً فقط یک وامگیرنده باهوش باشید. نویسندگانی که در سرشت انسان غوطه‌ور شده اند، استادان باستانی استراتژی، مورخان، حماقت، پادشاهان و ملکه هایی که به سختی یاد گرفتند چگونه با بار قدرت کنار بیایند. دانش آنها گرد و خاک جمع می کند و منتظر است که شما بیایید و روی شانه آنها بایستید. شوخ طبعی آنها می تواند شوخ طبعی شما باشد. مهارت آنها می تواند مهارت شما باشد و هرگز نمی آیند تا به مردم بگویند که واقعا چقدر غیر اصیل هستند. شما می توانید در طول زندگی از اشتباهات بی پایان، هدر دادن زمان و انرژی برای انجام کارهای از روی تجربه خود گذر کنید یا می توانید از ارتش‌های گذشته استفاده نمایید. همانطور که بیسمارک یک بار گفت، احمق‌ها میگن که اونها با تجربه یاد میگیرن. من ترجیح میدم از تجربه دیگران سود ببرم. تصویر: کرکس. از بین همه موجودات جنگل او راحت ترین کار را دارد. کار سخت دیگران کار او می شود. شکست آنها در زنده ماندن تبدیل به غذای او می شود. مواظب کرکس باشید. در حالی که شما سخت مشغول کار هستید، او در بالا می چرخد. با او نجنگید، بلکه به او بپیوندید. قدرت: چیزهای زیادی برای دانستن وجود دارد. زندگی کوتاه است و بدون دانش نیست. بنابراین یک وسیله عالی برای کسب دانش از همگان است. به این ترتیب با عرق پیشانی دیگری شهرت یک دانشمند را به دست می آورید. تغییر روی کرد: مواقعی وجود دارد که گرفتن اعتبار برای کاری که دیگران انجام داده اند راه عاقلانه‌ای نیست. اگر قدرت شما به اندازه کافی مستحکم نباشد، به نظر می رسد مردم را از کانون توجه بیرون می کشید.
برای اینکه یک بهره بردار درخشان از استعداد باشید، موقعیت شما باید تزلزل ناپذیر باشد. در غیر این صورت به فریب متهم خواهید شد. مطمئن شوید که می‌دانید وقتی به دیگران اجازه می‌دهید اعتبار را به اشتراک بگذارید. هدف شما را تأمین می‌کند. به خصوص مهم است که وقتی یک استاد بالای سر خود دارید حریص نباشید. سفر تاریخی پرزیدنت ریچارد نیکسون به جمهوری خلق چین در اصل ایده او بود، اما شاید هرگز به نتیجه دیپلماسی ماهرانه هنری کیسینجر نمی رسید. بدون مهارت‌های کیسینجر نیز به این موقعیت نمی رسید. با این حال وقتی زمان گرفتن اعتبار فرا رسید، کیسینجر ماهرانه اجازه داد که نیکسون بزرگترین و بهترین سهم را بگیرد. او که می دانست حقیقت بعداً آشکار می شود، مراقب بود که در کوتاه مدت جایگاه خود را با جلب توجه به خطر نیندازد. کیسینجر این بازی را ماهرانه انجام داد. او برای کارهای زیر دستانش اعتبار قائل بود، در حالی که با مهربانی برای زحمات خود به کسانی که در بالا بودند اعتبار میداد. این راه بازی است. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.